بنده بریاله امین رئیس وکلای ناحیه اول به اساس هدایت رئیس به محترم ناحیه اول اشر عمومی در تمام ساحه ناحیه اول برپا کردیم که شما تمام تصاویرش هم می‌بینید. هدف از این اشر انداختن برف‌ها به ساحه‌ای است که جذب شود برای آب زیرزمینی. مثلا از ساحه پخته ما در ساحه میندازیم، شما گلدان‌ها را خودتان شاهد هستین که تمام اطراف گلدان‌ها به شکلی انداخته میشه که برای گلام آسیب نرسه و این برف در این مکان جذب شود برای تمام شهروندان شهر کابل. خواهش ما است که در خانه و محلات خود همچنانی برنامه را پیش ببرند و این بسیار مفید است از اینکه شهر کابل بسیار جمعیت گسترده شده و کمابی هم روز به روز برای ما دامنگیر ما شده. تلاش شود در این فصل زمستان از این موقعی که برف بارید استفاده از این به وجود بیاید.